چی میگفتین عمو جان؟ هیچی، حرف خاصی نمیزدی. زمرد خانم خوب به نظر نمیومد. دختر شوهر دادن کار آسونی نیست. خیلی خوب، بیا ما بریم تو ببینیم چی باید بگیم. هرچی باشه امشب شب توه. راجب موضوع مهمی صحبت میکردین؟ نه پسر، راستش فکر نمی کردم تشکیلان چنین عمارت بزرگی داشته باشه. یه پاکت دستتون بود. این؟ توش چیه؟ آینده زمرد خانومه. برگاه‌های مربوط به مصادره اموالشونه که باید کپیشو داشته باشم. اما گفته بودین فعلا نمیخواین در این مورد کاری انجام بدین. البته همینطوره، ولی بعداً لازم میشه. ما الان واسه کار دیگه ای اومدیم اینجا چنار. یه موضوع دیگه ای هم هست. چی شده؟ خانواده همو خیلی با هم فرق میکنن. میترسم مادرم و لاله تو مراسم به مشکل بر بخورن. میخوام شما میونه داری کنید. فهمیدم، اما بدون که مادر زن برادر منه و زمرد خانوم و دخترش هنوز با ما فامیل نشدن. خواهش میکنم عمو جان، من فقط یه خواهشی ازتون دارم. نزاکت و ادب رو فراموش نکنین. ما همیشه نزاکت و ادب و رعایت میکنیم. این که نیازی به گفتن نداره. نگاه کن چقدر تجملاتی هن. من که خوشم میاد. خیلی خوشگل و شیکه. خوش اومدین. خوش باشی. خوش اومدین. ممنون. سلام عزیزم. لازم نیست. دخترتون داره عروس میشه زمرد خانم. دیگه بزرگ یه خونواده شدین. بذارین ببوسه. هنوز نشدم. خوش اومدین. ممنون. شما رو ندیده بودم. من مهمت هستم، شوهر ریحان. خوشبختم. من زمردم. خوش اومدین. شرمین اینو ببر. این یه رسم زمرد خانم. اگه دختر جوابش مثبت باشه بسته رو باز میکنه و ازش میخوره. یعنی ما دخترمون رو میدیم به شما، وگرنه نمیشه جواب مردم رو فهمید. به نظر من دوره این چیزا دیگه سر اومده. اینطوری بهتره نه؟ چند بار مدل موهاتو عوض میکنی؟ معلومه خیلی هیجان زده ای. میترسم دایه. اونا که آدمای مهربونی به نظر میان. چرا میترسی دخترم؟ اینطور نیست. من و چنار خیلی همدیگر رو دوست داریم، اما خانواده همون اونام بالاخره با هم دیگه کنار میان. یه زندگی خیلی خوب واسه خودم تصور میکردم. فکر میکردم همه از ازدواجمون خوشحال میشن، اما با تفاوت‌های بین خانواده همون همه چیز خراب شد. وقتی بچه دار بشین همه چیز تغییر میکنه. هم تو بچه ها رو دوست داری، همین که میبینی اونا تغییر کردن و همشون با هم صمیمی شدن. یشیم تو داری میری بیرون؟ آره، خوشبخت بشی. انشالله یه روزی واسه تو یشیم. هنوز نه، من از ازدواج خوشم نمیاد. میگن همیشه باید از اونی که میگه خوشم نمیاد ترسی. ممکنه. خداحافظ. این شربت آلبالوه؟ آب انگور قرمزه که خیلی هم پرطرفداره برای مهمونایی که الکل نمیخورن. امیدوارم واقعا اینطوری باشه.
نگران نباشید، مال شما بدون الکله. تو هم نوشیدنی الکلی نمیخوری چنار؟ خب تو چنین روز خوبی چرا نخورم؟ ممنون. چنار اول تابلوتونو خرید، بعدم دخترتونو. بله، اصلا همین تابلو باعث آشناییشون شد. ما زدیمش به دیوار سالنمون، شما کجا نصبش کرده بودین؟ توی اتاق کار پدره. درسته. ببخشید، من میرم لاله رو صدا کنم. کمال، اینجا چی کار میکنی؟ همه دارن سراغتو میگیرن. بشین. گفتم بشین. فردا برای شما روز بزرگی کمال خان. بله. همه دارن از اعتبار شما صحبت میکنن. تو قسمت چی باشه؟ بهتره به این حرفا توجه نکنیم، چون شما فقط یه رقیب جدی دارین. قبل از باز کردن این پاکت وارد مناقصه نشو. اگه وارد این مناقصه بشی، عکسای همسر زمرد همه جا پخش میشه. مطمئنم که شرافتت خیلی از پول برات مهمتره. چطور تونستی چنین کاری با من بکنی؟ چطور تونستی؟ نمیتونم به این زندگی شرم‌آور ادامه بدم. همه چی تموم شد. این پایان راهه. درسته، اون کار تو بود نجیب. داری زیاد نوشیدنی میخوری؟ برنامه امشبم اینه. یکی دیگه بریز. منتظر کی هستی؟ عشقم. بالاخره چی شد نجیب خان؟ حلش کردم. خودش این ازدواج به هم میزنه. حالا ببین چطور یه بهونه درست میکنه و مراسمو به هم میزنه. اوه خیلی خوبه. صورتش مثل قبل نیست، انگار خیلی عصبانی شده. همچین تیر خلاصو بهش زدم که دیگه چنین جرأتی نکنه. خدای من، مگه چی بهش گفتین؟ میدونم حتما یه چیزی بوده، اما چیه که مجبورش کرده کوتاه بیاد؟ زن داداش، انگار دختره قرار نیست بیاد. ممکنه. خوش اومدین. عروس خانم خیلی ناز دارین. باید رونما بدیم که شما رو ببینیم. خوش اومدین. دخترم خیلی هیجان داره. چه هیجانی؟ این مراسم فرمالیته است. خوش اومدین. ممنون دخترم. ایشون قبلا عروس چنار ما شدن. خوش اومدین. ممنون. عروس خانواده ایلگاز هم که اومد. هر دو خانواده باید برای خوشبختی چنار و لاله در کنار هم باشیم. آفرین ملکه اعظم. راستش اول شب به نظر خیلی سر حال نمی اومدی و حالت خوب نبود. خب دختر شوهر دادن کار راحتی نیست. اما به نظر الان خیلی خوشحال و سر حال میای. خب این بچه ها تصمیم خودشونو گرفتن. اولش یکم دلگیر شدم، خودتون میدونین که چی میگم. اما به نظر من هر دو خانواده باید با هم کمک کنیم تا این بچه ها خوشحال و خوشبخت باشن. درست نمیگم؟ میز شام حاضره. خواهش میکنم بفرمایید. دختر کوچیکتون کجا؟ یشیم؟
خب بدون پدر کنترل بچه‌ها کمی سخت میشه. دختر کوچیکمم یه کمی خودرأیه و امشب رفته بیرون. یشیم برای امشب یه برنامه دیگه داشت. ببخشید. لاله، چنار، شماها اینجا بشینین. نجیب خان، شما لطفاً کنار لاله بشینید. اکرم، اقبال خانم، شما لطفاً روبروی من بشینید. بفرمایین. همگی به سلامتی لاله و چنار. به سلامتی هر دو خانواده و این آشنایی مبارک. ظاهراً موافقتتون رو با این ازدواج نشون دادین. روش من سنتی نیست. بهتره بگیم که در واقع با این شام داریم این ازدواج رو جشن میگیریم. اما شیوه سنتی هم قشنگه. مگه خواستگاری شما سنتی نبود؟ بابا که اینجوری تعریف میکرد. مادرتون نزاکت رو جدا از سنت میبینن. هر دو خانواده با شخصیت هستن و همه چیز همونطوریه که باید باشه. منم هرگز سنت رو جدا از نزاکت نمیدونم. خیلی خوبه، چون در حقیقت ادبم همینو حکم میکنه. عزیزم ببینم چی شده؟ چرا این موبایل رو ول نمی کنی؟ یه کار کوچیک برام پیش اومده. باید برم انجامش بدم. خیلی ببخشید. فوراً بیا دستشویی زنانه. ببخشید من باید برم دستشویی، اما زود برمیگردم. جایی نری ها. یشیم جان چطوری؟
خیلی ممنون. خوبم. به زمرد خانم سلام برسون. راستی شنیدم لاله هم ازدواج کرده. تبریک میگم. ممنون. وقتی منوی امشب دیدم به ذهنم نرسید که ممکنه دوست نداشته باشین. راستش ما زیاد غذاهای دریایی نمیخوریم، به خاطر همین خیلی با اینجور غذا آشنا نیستیم. راستش ماهی دوست داریم، اما خرچنگ و میگوی نیمه پخته نمیخوریم. راستش من فکر کردم با یه شام مجلسی و عالی میتونم میزبان خوبی براتون باشم، اما الان خیلی ناراحت شدم. ناراحت نباشین، مسئله ای نیست. 2 تا خانواده کم کم و سلیقه هم آشنا میشن. یه پای خرچنگ زیر میزه. خب خوردن خرچنگ مهارت خاصی میخواد. ما البته یه کمی هم صبوری، ولی اعتراف کنین که واقعا خوشمزه است. خیلی بامزه بود. بفرمایین تو سالن براتون قهوه بیارن. بفرمایید. اگه اشکالی نداره میخواستم با نجیب خان یکم صحبت کنم. هرچی باشه ایشون پادشاه هر دو خانواده محسوب میشن. بفرمایید سرورم. واسه که همه مردای ایلگاز تورپند کردن. ساکت شو، یه وقت چنار میشنوه. یکی دیگه برام بریز. دیگه کافیه. نکنه میخوای امشب اینجا بخوابی؟ با هم بحث نکن. اینجا چه جور باریه؟ نشنیدی چی گفتم؟ زود باش. نمیدونی وقتی نبودی چقدر خندیدیم. خیلی بامزن. شفیق کجاست؟ هنوز برنگشته؟ اونهاش دیدمش. عزیزم، منم چند دقیقه پیش رفتم دستشویی دختر کوچیکه زمرد تاشکیران رو دیدم. خیلی خوشگله، اما انگار زیادی خورده بود. حالش اصلا خوب نبود. ببینم روزنامه رو خوندی؟ لاله ازدواج کرده. لاله شنیدم. نمیدونم اون خانواده چطور میخوان با زمرد تاشکیران کنار بیان. بس کن عزیزم، ما بیشتر شبیه تاشکیرانا هستیم. نه ایلگازا. دست بردار شفیق، این روزا همه از رسالت خانواده تاشکیران حرف میزنن. به خاطر مادرم معذرت میخوام. راستش اون خیلی به این چیزا اهمیت نمیده. این حرفا رو ول کن. من تو رو دوست دارم. باهات ازدواج کردم. این مسائل خیلی زود خودشون خود به خود حل میشن. اگه مسئله‌ای که من نگرانشم بزرگتر بشه چی؟ یعنی چی؟ نمیدونم. انگار باید با همه چیز بجنگی. ما با هم تو این جنگ پیروز میشیم. تو قاتل شوهر منی. چرا مزخرف میگی؟ این عکس‌ها رو از کجا آوردی؟ از کجا آوردم؟ خب یه نفر رو مأمور کردم که ازتون عکس بگیره. اگه به این راحتی بود زودتر عکس‌ها رو میکردین.
شما کمال رو تهدید کرده بودین، پس شما باعث مرگش شدین. شما قاتلین. خیلی داری تند میری. من دارم تند میرم. خودتو کنترل کن. برادرزادتون خبر داره؟ اون میدونه که شما کمالو به خاطر اون مناقصه تهدید کردین و باعث مرگش شدین؟ اون میدونه که شما چه کارایی ازتون برمیاد؟ چرا داری منو متهم میکنی؟ از فاش شدن این ماجرا کی بیشتر ضرر میکنه؟ آبروی من بیشتر میره؟ یا آبرو و اعتبار شما؟ کنار از شنیدن کدومشون بیشتر ناراحت میشه؟ به این فکر کنید. همه اینا چرنده؟ اگه به تهدیداتتون ادامه بدین منم ذهنم قاطی میکنه و بعدش به همه میگم که چه اتفاقی افتاده. اون درست جلوی چشمای من خودشو کشت. بابام جلوی من مرد. جلوی چشمای من. چرا این کارو کرد؟ نمیفهمم. ناراحت نباش عشقم. دیگه قصه نخور. خیلی دلم براش تنگ شده چنار. بعد از مرگ پدرم واقعا تنها شدم. بیکس شدم. اما من هستم. آره تو هستی. هیچ وقت ازم جدا نشو. ما هیچ وقت از هم جدا نمیشیم. بهت قول میدم هیچ وقت از هم جدا نشیم. زن داداش، چرا داداشم نمیاد؟ میبینم که خیلی با زمرد خانم صحبتش طولانی شده. خب دیگه بهتره بریم. کجا میخواین برین؟ اگه قهوه نخورده برین یعنی دختر ما رو نپسندیدین، درست نمیگم؟ چنار کجاست؟ لاله بردش اتاق پدر رو بهش نشون بده. همون جایی که پدرش خودکشی کرده؟ خیلی متاسفم. ما هنوزم نمیدونیم که چرا شوهرم این کارو کرده. اومدن. خب دیگه بهتر همه به حرفای نجیب خان گوش بدید. بیا. شب بخیر. شب بخیر یشیم. میشه ماشینمو برام بیاری؟ همین الان خانم. به نظرت میتونه اینطوری رانندگی کنه؟ اگه میخوای کمکش کن، هرچی باشه اون دوستمونه. تو اینطوری نمیتونی رانندگی کنی. من کمکت میکنم که برسونندت خونه. تو چقدر مهربونی عمو شفیق. لطفاً برسونینش خونه. چشم قربان. صبر کن. فردا بهم زنگ بزن، خیلی خوش میگذره. باشه، فردا میبینمت. خوبه. را بیافت. میتونی بری. را بیافت دیگه. خب دیگه بهتره رفع زحمت کنیم. شما کجا میرین؟ اونا یه هتل آپارتمان اجاره کردن. من اونجا رو دوست دارم. منم هرچی تو دوست داری رو دوست دارم.
کجا؟ نکنه مهمونی خوش نگذشته. خواستگارا دارن میرن. ببینم. لاله، نمیخوای منو به خانواده شوهرت معرفی کنی؟ چی شده؟ نکنه باعث شرمندگیتم؟ نه، مگه خواهر آدم باعث شرمندگی آدم میشه؟ اما انگار مستی. ناراحتم کردی. ناراحت شدی؟ ناراحت شدی. اما ببین من حالم خوبه. ما دیگه باید بریم. شب بخیر. شب بخیر نجیب خان. شب بخیر نجیب خان. شب بخیر. شب بخیر. چطور بود ملکه اعظم؟ همونطور که میخواستی پیش رفت؟ چی شده؟ چیه؟ آبروتو بردم. تو همیشه منو شرمنده میکنی. من دختر خودتم. برو تو اتاقت. باید باهات حرف بزنم. فردا باهاش صحبت کنین. تو دخالت نکن بهیه. برو تو اتاقت. ازت متنفرم. از همتون انتقام میگیرم. از همتون. خب فکر کنم انتقامتو گرفتی. حالا هم باید منتظر جزاش باشی. میخوای با هم چی کار کنی ها؟ میخوای با هم چی کار کنی؟ از کی با شفیق رابطه داری؟ تو از کجا میدونی؟ سوال منو جواب بده. اون دیوانه وار عاشقمه. بدون من نمیتونه زندگی کنه. اون زن داره. میخوای رسوایی به بار بیاد؟ به بار بیاد؟ به من چه؟ این رابطه رو تموم کن. میترسی ازدواجشون به هم بخوره نه؟ آره. اگه نکنم چی؟ اگه رابطمو به هم نزنم چی؟ به هم نزنی خودم به همش میزنم. چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ تا وقتی این رابطه به هم نخوره تو همین اتاق زندونی میشی. چی میگی؟ در باز کن. گفتم باز کن. باز کن. باز کن. چی شده زمرد خانوم؟ میخواین من با یشیم حرف بزنم؟ به تو ربطی نداره بهیه. بذار خودم این دختر رو تربیت کنم. باز کن. لطفا باز کن این درو. باز کن. گفتم باز کن. باز کن. باز کن. باز کن درو. باز کن.
بازش کن لعنتی. میای با هم بدویم؟ تا حالا 100 دفعه بهت گفتم من اهل گپ زدن با پیر مردا نیستم، پس منو راحت بذار. اما من پیر نیستم، فقط با تجربه و دنیا دیدم. خیلی چیزا راجع به خانوادت میدونم و حتی در مورد خود تو اطلاعاتم خیلی دقیقه. میدونم که میخوای پشت سر مادرم حرف بزنی، به خودت زحمت نده، خودم همه چیو میدونم. اشتباه میکنی، من میخوام در مورد تو حرف بزنم. شاید با دونستنش زندگی تغییر کنی. حرفات اصلا برام مهم نیست. نمیخوای بدونی که چرا پدرت لاله رو بیشتر از تو دوست داره؟ یا اینکه تو هر جا میری و هر کاری میکنی اصلا نگرانت نمیشه؟ دروغه. بابا منو دوست داره، خیلی هم زیاد. واقعا؟ نمیخوای بدونی چرا هیچ وقت نگران تو نمیشه؟ واقعا که خجالتم خوب چیزیه. عجب خونواده‌ای، همشون یه مشت انگلن. از شما هم انتظار نداشتم خام حرکات موزون اون زن بشی. من فکر همه چیزو کرده بودم، الا یه موضوع که همون همه چیزو خراب کرد. من تنها امیدم به شما بود، اما شما هم نتونستین کاری بکنین. از الان به بعد اونطوری که من میگم میشه. اینو بهتون گفتم که بدونین. لاله، حالت خوب عزیزم؟ خواب خیلی بدی دیدم. همش داشتیم با هم دعوا می کردیم. یه دختر بچه یه کوچولو هم بود، انگار بچه یشیم بود. خیلی خوب، تموم شد. نمیتونی منو اینجا زندونی کنی زمرد خانم، شنیدی؟ نمیتونی منو
اینجا زندونی کنی. شفیق خان ببخشید نتونستم جلوشونو بگیرم. عیبی نداره. زمرد خانم یکی از دوستای قدیمی منه. خوش اومدین. چرا از قبل خبر ندادی؟ همه چی رو میدونم. خجالت نمیکشی نه؟ چی داری میگی؟ وقتی اون عکسایی که واسه تهدید کردن من به دستم رسیده به دست تو هم برسه، اون وقت میفهمی من چی دارم میگم. دیگه چه تهدیدی؟ اون موضوع 1 ساله که تموم شده. این موضوع فرق میکنه. یشیم